سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون این ژاکت رو آماده کردم که برای سن 1 تا 1.5 سال هستش و اگر شما بخواید برای سن 2 سال 2.5 ببافید بهتر هستش که قسمت آستین رو 2 سانت اضافه بکنید و این قسمت رو هم 2 سانتی اضافه ببافید که از بافت رکن تشکیل شده دوستان و این قسمت هاش هم از بافت پیچ هستش که همه رو در ویدیو براتون توضیح دادم و برای این قسمت هم من 2 تا گوش بافتم که این رو هم ویدیوش رو براتون گذاشتم که میتونید ببافید. دوستان برای بافت این لباس به 5 عدد دکمه احتیاج دارید و 3 عدد کلاف آلیز بیبی بست من استفاده کردم که میتونید شما هم از این کلاف استفاده بکنید و میل شماره 4. امیدوارم که از بافت این لباس لذت ببرید و اگر دوست داشتید عضو کانال بشید و با لایک و کامنت کانال من رو همراهی کنید. دوستان از همه شما تشکر میکنم و اگر آماده هستید بافت این لباس رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این ژاکت دوستان از کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم و 3 تا کلاف فکر میکنم کافی باشه و بعد برای این لباس 88 دونه باید سر بندازیم. من الان 88 دونه سر انداختم و از قسمت کلاه هم بافتمون رو شروع میکنیم. 8 رج ابتدا باید به صورت بافت رکن ببافیم دوستان. بافت رکن رو من همه دونه ها رو از زیر میبافم، یعنی باید در انتها 4 تا بافت رکن داشته باشیم. بافت رکن رو هم به این صورت همه دونه ها رو از زیر میبافیم. پس 8 رج الان من بافت رکنم رو به این صورت میبافم. برای اینکه این قسمت یه حاشیه صاف داشته باشیم لبه کلاه دوستان، ببینید رج اول رو دارم میبافم و به 2 تا دونه آخر رسیدم. این 2 تا دونه آخر نخ رو بیارید سمت خودتون و این 2 تا دونه رو نبافته وارد میل بکنید و وقتی که بافتتون رو شروع میکنید این دونه رو ببافید. این 2 تا دونه رو به این صورت ببافید. این باعث میشه که بافت این قسمت به این صورت در بیاد و حاشیه منظمی رو به شما بده. برای انتهای کار هم همینطور باید این کار رو انجام بدید. رسیدید به این 2 تا دونه آخر، نخ رو به سمت خودتون بندازید، این 2 تا دونه رو نبافید و وقتی که میخواید بافتتون رو شروع بکنید 2 تا دونه رو ببافید. یعنی دقیقا همین کاری که الان اینجا براتون توضیح دادم دوستان. بعد به این صورت انجام بدید. الان 4 تا بافت رکن رو که همون 8 رج میشه رو من بافتم. ببینید بعد خب این الان برای قسمت گردن کودک هستش. برای قسمت کلاه باید دونه ها بیشتر باشه. این الان مقدار دونه خیلی کم هستش، به خاطر همین میایم از قسمت وسط دونه اضافه میکنیم دوستان. ببین 10 تا دونه برای قسمت وسط گذاشتم، 39 تا این سمت و 39 تا هم این سمت گذاشتم دوستان. الان باید بعد علامت گذار گذاشتم، باید این قسمت این سمت علامت گذار دونه اضافه بکنیم و این سمت علامت گذار هم دونه اضافه بشه. بعد همینطور فقط 1 رج در میون دونه اضافه میشه تا اینکه به اندازه مورد نظر برسه. الان دونه اضافه کردن رو براتون توضیح میدم. خب این 2 تا دونه ای هستش که نبافته بودم و الان بافته میشه. ببینید حاشیه ما به این صورت در میاد دوستان، به این صورت. خب اینا همه رکن هستش، میبافم تا برسم به علامت گذار. دو، 4، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22،
22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39. الان رسیدم به این علامت گذار دوستان. باید اینجا دونه اضافه بکنیم. روش های مختلفی برای دونه اضافه کردن هستش. حالا یک روشش این هستش که بین دو تا دونه این نخ رو به این صورت میگیرید و این سمت این رو ببینید میندازید روی میل، بعد این رو یک کمی گشادش میکنید و از این سمت این رو میبافید که سوراخ نیفته. الان اینجا یک دونه اضافه شد و این 10 تا دونه وسط ثابت هستش دوستان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و یک دونه هم باید این سمت اضافه بشه. این سمت هم به همین روش ببینید دونه رو نخی که بین دو تا دونه هست رو میگیرید، این سری میل رو از این سمت میذارید و بعد از زیر میبافید. به این صورت یک دونه هم این قسمت اضافه شد و بعد بقیه دونه ها رو میبافیم. رج بعد رو هم دوباره میبافیم، بعد رج بعدش دوباره دونه اضافه میکنیم، یعنی یک رج در میون دونه اضافه میکنیم دوستان. الان من این رو کامل میبافم، رج بعد رو هم میبافم و بعد دوباره دونه اضافه کردن رو براتون توضیح میدم. الان دوباره رسیدیم به قسمتی که باید دونه اضافه بکنیم دوستان. خب دوباره به همون صورت هستش دونه اضافه کردم. من گفتم یک بار دیگه براتون توضیح بدم. رج هایی که گفتم بافتم، این قسمت رو هم رکن ها رو بافتم، رسیدم به علامت گذارمون. دوباره این رو به این صورت میندازم، یک کمی رو گشادش میکنم و از زیر این رو میبافم و بعد این 10 تا دونه وسط بافته میشه. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 علامت گذار رو میزنم و یک دونه هم اینجا اضافه میکنم به همون صورت که توضیح دادم و بعد این رو از زیر میبافم. دوستان به همین صورت رج بعد دوباره دونه اضافه نمی کنیم، یک رج در میون هستش. به همین صورت دونه باید اضافه بکنیم. الان دومین دونه رو ما اینجا اضافه کردیم، 2 تا اینجا اضافه شده، 2 تا اینجا. باید 10 تا بشه کلا، یعنی 8 مرتبه دیگه باید دونه اضافه بشه. کلا 20 تا دونه اضافه میشه تا دونه هامون برسه به 180 دونه دوستان. الان بافت ما به این شکل در اومده. ببینید 10 تا دونه این سمت اضافه شده، 10 تا دونه این سمت. الان کل دونه هامون دیگه 108 تا دونه هستش و دیگه نیازی نیستش به این جدا کننده ها و دیگه بافتمون رو به صورت بافت رکن میبافیم. یه چند سانتی باید ببافیم به صورت بافت رکن و دیگه زیاد کردن نداریم. فقط حواستون باشه که این قسمت لبه کار رو، اون 2 تا دونه هایی که گفتم رو به همون صورت انجام بدید و ببافید. من الان این رو به بافت رکنم رو میبافم و بعد بهتون میگم که چند رج بافتم. وقتی که این قسمت کور کردنمون تموم شد، من بافت رکنم رو بدون هیچ تغییری انقدر بافتم و الان براتون سانت میزنم از اینجا تا قسمتی که دیگه دونه اضافه نکردم تقریبا 14 سانتی متر هستش و کلش 19 سانتی متر هستش و همینقدر کافی است دوستان. و بعد الان این رو باید از وسط به این صورت تقسیم کنید. نصف دونه ها روی این میل باشه، نصف دونه ها روی این میل باشه و من اضافه سیمم رو به این صورت در آوردم و بعد این رو باید روی همدیگه بذارید. فقط دقت بکنید ببینید این قسمتی که به این شکل در اومده اضافه کردنمون میشه قسمت پشت کلاه و این قسمت که بافت تمیزتری به ما داده قسمت نمای روی کلاه هستش. این رو دقت کنید و بعد این رو از سمتی که پشت کلاه به ما هستش این رو دوتایی رو روی هم دیگه میذاریم و با استفاده از قلاب باید این رو کور بکنیم.
کور کردن به این صورت هستش که یک دونه از دونه‌ای که سمت خودمون هست، روی میلی که سمت خودمون هست رو میگیریم با یک دونه از دونه های زیر رو به این صورت میگیریم و این رو ببینید دوتا یکی میکنیم به این صورت. بعد دوباره یک دونه از این دونه هایی که سمت خودمون هست و یک دونه از دونه هایی که سمت زیر هست رو میگیریم و الان این سه تا رو با هم یکی میکنیم. تا انتها به همین صورت هست دوستان. یک دونه از این دونه ها رو میگیرم با یک دونه از اینا رو و بعد سه تا رو با هم یکی میکنم به همین صورت تا انتها. این دونه رو میگیرم، یه دونه اینو و سه تا رو با هم کور میکنم. تا انتها باید به این صورت این رو کور بکنید دوستان. الان کلاه به این صورت در اومده دوستان، ببینید به این شکل هستش و در انتها هم یکم به اندازه یه دو تا انگشت این رو باید به این صورت تا بکنیم و این قسمت جلوی کلاه میشه به این صورت در میاد. الان باید از این قسمت ها برای اینکه لباس رو بتونیم ببافیم باید دونه بگیریم به اندازه همون 80 دونه میگیریم. من از اینجا شروع میکنم، از همین گندمی اول ببینید دونم رو میگیرم. با قلاب راحت تر هستش. به همین صورت از هر گندمی یک دونه میگیرم و در انتها باید 88 دونه داشته باشیم. راحت هست دونه گرفتن، قشنگ مشخصه که از کجا باید بگیرید. ببینید از هر کدوم از اینا یه دونه در میارم به این صورت و بعد اینا رو وارد میل میکنم و تقسیم بندی و اینا رو براتون میگم. الان من 88 دونه رو روی میل انداختم به این صورت و بعد تقسیم بندی هم رو انجام دادم که براتون میگم به چه صورت هستش. ببینید دوستان برای قسمت جلو 21 دونه این سمت هست، 21 دونه این سمت و بعد نگاه کنید یک علامت گذار گذاشتم، دو تا دونه برای خط رگلان اینجا دوباره یه علامت گذار گذاشتم. این علامت گذارها رو گذاشتم که سمت چپ و راستشون بدونیم که باید دونه اضافه بکنیم. بعد این قسمت آستین هستش که برای آستین 8 دونه کافی هستش و بعد برای قسمت پشت 22 تا دونه. اینجا هم که خط رگلانمون هست 2 تا، این سمت هم دقیقا مثل همین قسمت هستش. خب پس 21 دونه برای قسمت جلو یه علامت گذار، بعد 2 تا دونه برای خط رگلان یه علامت گذار، 8 تا دونه برای آستین یه علامت گذار، 2 تا دونه برای خط رگلان این سمت یه علامت گذار. این قسمت پشت هستش، 22 تا دونه کافی هست، یه علامت گذار میذارم. 2 تا دونه برای خط رگلان این سمت یه علامت گذار، 8 تا دونه دوباره برای آستین این سمت یه علامت گذار، 2 تا دونه برای خط رگلان این سمت یه علامت گذار و 21 دونه هم برای این قسمت. ببینید دوستان میخوایم این قسمتمون پیچ بندازیم. برای پیچ باید 12 تا دونه داشته باشیم. ابتدا ما 7 تا دونه، ببینید 2 4 6 این 7 تا دونه، این 7 تا دونه رو برای قسمت پیش در نظر میگیرم و بعد چند رشت که ببافیم این قسمت ها دونه اضافه میشه. به 12 تا که رسید پیچمون رو شروع میکنیم و این 12 تا که شد ساده بافی هستش. کل بافتمون رکن هست به غیر از این بافت مدل پیچمون و این دوتاهایی که برای خط رگلان گذاشتم حواستون باشه اینا ساده بافی هست، یعنی یک رج از زیر یک رج از رو بافته میشه و الان بافتمون رو شروع میکنیم. خب این قسمت الان ببینید دونه که گرفتیم قسمت پشت، نمای پشت لباس به سمت ما هستش. این قسمت نمیخوام که دونه اضافه کنم، این رو به همین صورت یک رج به صورت
ساده میبافم. یعنی میام همه رو به صورت بافت رکن میبافم این یک رج رو. پس از رج بعد هستش که ساده بافیا و خط رگلان و اینا رو براتون توضیح میدم. پس این رو همه رو از زیر میبافم. خب این رج رو که دارم میبافم به این دوتا دونه آخر که رسیدیم مثل همین قسمت هایی که دوتا دونه آخر بود نبافته وارد میل میکردیم، رجی که میخواستیم شروع بکنیم میبافتیم. اینجا هم باید همون رو انجام بدیم. این دوتا دونه رو نبافته وارد میل میکنم به این صورت و بعد بافتم رو میخوام شروع بکنم این دوتا دونه رو میبافم که این حاشیه همینطور ادامه پیدا بکنه و بعد این نخی هم که اینجا اضافه هست با سوزن داخل این بافت میکنیم و در انتها اون رو میچینیم. خب الان ببینید 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 این 14 تا دونه هستش که برای بافت رکنه. گفتم این 7 تا دونه رو میخوایم برای پیچ بشه که پیچ بندازیم وقتی که دونه هامون به 12 تا رسید. هنوز به 12 تا خب نرسیده، هنوز تازه شروع کردیم بافتمون رو. این 7 تا رو هم از زیر میبافم. 2 اینا ساده بافی است. 3 4 5 6 و 7. الان رسیدیم به علامت گذارمون. باید اینجا این سمت دونه اضافه کنیم. دونه اضافه کردن ها رو دقیقا مثل همین قسمتی که این پشت براتون نشون دادم چطوری دونه رو اضافه کردید اینجا هم همونطوری میتونید اضافه کنید دوستان. به همین صورت دونه رو اضافه کنید. اینجا هم یک رج در میون دونه اضافه میشه. علامت گذار رو میذارم و بعد این دوتا دونه هم که ساده بافی است این رج از زیر میبافم، رج بعد میشه از رو. دوباره علامت گذار رو میذارم و یک دونه هم اینجا اضافه میکنم به این صورت و بعد این 8 تا دونه‌ای که برای آستینمون هست رو به صورت بافت رکن میبافم. و بعد دوباره رسیدیم به علامت گذارها. به همون صورت یک دونه اضافه میکنم این قسمت. علامت گذار رو میذارم این دوتا از زیر بافته میشه. دوباره علامت گذار رو میذارم این سمت، یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. و بعد قسمت پشت رو به صورت بافت رکن میبافم. دونه های پشت رو. کلا لباس ما از بافت رکن تشکیل شده، فقط مدلی که استفاده کردیم مدل پیچ هستش. دوباره اینجا رسیدم به اینا باید یک دونه اضافه کنم. علامت گذار رو میزنم این ور، این دوتا دونه رو از زیر میبافم و بعد دوباره علامت گذار رو میزنم این ور، این سمت هم یک دونه اضافه میکنم. حالا شما به هر شکل دیگه‌ای که اضافه کردن بلد هستید میتونید اون کار رو انجام بدین. روش‌های مختلفی هستش برای اضافه کردن. دوباره قسمت آستین هستیم. این 8 تا دونه از زیر بافته میشه که البته الان که دونه اضافه کردیم یک دونه این سمت اضافه شده، یک دونه هم الان این سمت اضافه میشه که میشه 10 تا.
رو هم از زیر میبافم، این دوتا هم از زیر بافته میشه و بعد علامت گذار رو میزنم، یک دونه هم این سمت اضافه میشه. به این صورت. خب الان رسیدم به قسمت جلو. 1 2 3 4 کل دونه ها رو میبافم. فقط دو تا دونه آخر که رسیدیم نخ رو میندازید سمت خودتون و این دو تا دونه رو نبافته وارد میل میکنیم که این حاشیه ادامه پیدا بکنه. خب رج بعد دیگه اضافه کردن نداریم، یک رج در میون هستش. الان توی این رج دیگه دونه اضافه نمی کنیم. این دو تا دونه ای رو که نبافته بودم رو میبافم و بعد الان دوتا، این میشه 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا دونه، کلا 21 دونه بود دیگه برای قسمت جلو. 14 تا دونه به شکل بافت رکن بافته میشه و بعد الان این 7 تا دونه که الان یک دونه اون رج اضافه کردم شده 8 تا دونه، درسته؟ اینا باید به شکل ساده بافی باشه. اون سمت از زیر بود، الان از رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و یک دونه هم که اضافه کردیم برای اینکه دونه هامون به 12 تا باید برسه، قاطی این دونه ها میکنیم که برای قسمت پیچ در نظر گرفتیم. خب این دوتا هم که گفتیم ساده بافی هستش دیگه، اون سمت از زیر بافتیم، الان از رو بافته میشه. خب این قسمت ها چیه؟ رکن باید ببافیم. کل بافت رکن هستش به غیر از دوتا دونه هایی که برای خط رگلان هستش و دونه هایی که برای قسمت پیچ در نظر گرفتیم. رکن ها رو هم که من همه رو از زیر می بافم. دوباره رسیدیم به دوتا دونه خط رگلان، از رو اینجا بافته میشه. الان دونه های قسمت پشت هستیم که به صورت بافت رکن بافته میشه. قسمت پشت رو بافت رکن رو می بافیم تا برسیم به این دوتا دونه. این دوتا دونه از رو بافته میشه به این صورت. خب الان رسیدیم به دونه های قسمت آستین که به صورت بافت رکن بافته میشن. اینا دو تا خط رگلان از رو بافته میشه. خب الان رسیدیم به این قسمت دوستان. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا بافت رکن هست این قسمت و این قسمت برای قسمت پیچمون هستش که 8 دونه الان شده. باید از رو بافته بشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعد 14 تا بافت رکن. 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 12 13 14. نخ رو سمت خودمون میاریم و 2 تا دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنیم. خب رج بعد رجی هستش که دوباره باید سمت چپ و راست این علامت گذارها دونه اضافه بکنیم. خب این 2 تا دونه ای که نبافته بودیم بافته میشه. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. خب این 14 تا بافت رکن رو بافتم. الان نگاه کنید اینجا ببینید داره ساده بافی خودش رو نشون میده که دونه هایی که برای قسمت پیچ هستش ساده بافی هستش. اون رج از رو بافتیم، الان از زیر بافته میشه و اضافه کردن هم داریم توی این قسمت. خب الان رسیدیم به اینجا، یک دونه اضافه میکنیم. به این صورت یک دونه اضافه کردم، از زیر میبافم. الان برای قسمت پیچمون دونه هامون شد 9 تا، باید به 12 تا دونه برسه. 2 تا دونه هم که از زیر بافته میشه، یعنی در واقع این رج همه دونه ها از زیر هستش. دوباره رسیدیم اینجا، یک دونه اضافه میکنیم. این 2 تا دونه هم از زیر بافته میشه. ببینید اینا هم ساده بافی هستش، خودش رو اینجا نشون داد. یک دونه هم اینجا اضافه میکنیم. به همین صورت دوستان باید این رو ببافیم. رج بعد هم قسمت هایی که رکن هست رکن بافته میشه و قسمت هایی که ساده بافی هست ببینید این قسمت باید از رو بافته بشه. این 2 تا دونه ها از رو بافته میشن و زیاد کردن نداریم. این کارا رو باید انجام بدیم تا تعداد دونه های ما وقتی که این قسمت رسید به 10 تا باید جا دکمه بزنیم. من میبافم، یک بار دیگه باید دونه اضافه بکنم. الان 9 تاست، 10 تا که شد اینا باید جا دکمه بزنیم دوستان. الان بافت ما به این شکل در اومده. این قسمتی که برای پیچ گذاشتیم به 10 تا دونه رسیده و این قسمت رو نگاه بکنید 1 2 3 4 تا بافت رکن داریم. به این مرحله که رسیدید باید جا دکمه بزنید. اگر پسرونه میبافید سمت چپ جا دکمه رو بزنید، اگر دخترونه میبافید که من دارم دخترونه میبافم باید سمت راست بزنیم. پس این قسمت رو، این رج رو هم میبافم و بعد این سمت که رسیدم جا دکمه رو میزنم. دوستان ببینید دوباره به همون صورت بافتمون هستش. این 2 تا دونه رو که اون سمت نبافته بودم میبافم. 14 تا دونه رکن هست. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. بعد این قسمت رو نگاه بکنید ساده بافی هستش، اینجا هم از زیر بافته میشه. این رج در واقع همه از زیر دونه ها رو میبافیم و اضافه کردن داریم. الان یک دونه هم اینجا دوباره اضافه میشه. دوستان دیگه نیازی نیستش که این گیره ها رو استفاده بکنیم، چون که ببینید این خطای رگلانمون که به شکل بافت گندمی هست، ساده بافی هستش، دیگه مشخص شده. شما این علامت گذارها رو در بیارید و بعد هر وقت خواستید اضافه بکنید سمت چپ و راست این گندمی ها دونه اضافه بکنید. الان دیگه من اینا رو در میارم. اینجا ببینید یک دونه باید اضافه بکنم. یک دونه اینجا اضافه میکنم.
انجام بدم این رو. و بعد این دوتا رو خط رگلانم رو میبافم، این رو میذارم کنار، یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. و بعد این قسمت ها هم که از زیر هست بافت رکن هست میبافم. دوباره رسیدم به این علامت گذارها، دیگه نیازی نیست، این رو هم بر میدارم. بعد اینجا یک دونه اضافه میکنم. دوتا رو هم از زیر میبافم، این رو هم کنار میذارم. و بعد یک دونه هم باید این سمت اضافه بکنم. دوباره بافت رو ادامه میدم. خب من این قسمت رو میبافم تا برسم به این انتها که براتون جادکمه رو توضیح بدم. الان رسیدیم به 5 تا دونه آخر. تو این قسمت که رسیدیم جادکمه بزنید دوستان. 2 تا یکی بکنید به این صورت، 2 تا یکی بکنید و بعد یک دونه ژوته بزنید و بعد بافتتون رو ادامه بدید. 2 تا دونه آخرم نبافته وارد میل میشه. و بعد رج بعد این 2 تا دونه‌ای که نبافتید رو ببافید. 1 2 و بعد این رو هم ببافید. ژوته رو هم از زیر به این صورت ببافید. یعنی بافتمون رو ادامه میدیم. این 14 تا بافت رکن هست. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و این قسمت ساده بافی هستش که گذاشته بودیم برای پیچ، از رو بافته میشه. این دوتا بافته که ببینید، این دوتا که برای خط رگلان هستش و بعد اینجا بافت رکن هستش. فقط این قسمت هستش که دونه‌ای که اضافه کردیم رو وارد قسمتی میکنیم که میخوایم پیچ بزنیم که دونه هامون به 12 تا برسه. دوستان دونه هامون که به 12 تا رسید رج بعد دونه اضافه بکنیم دیگه. دونه هامون که به 12 تا رسید من پیچ رو براتون توضیح میدم. الان بافت ما به این شکل در اومده. بعد این قسمت رو من یه علامت گذار گذاشتم که دونه های این سمتی که برای خط رگلانه با این قسمت مثلا اشتباه نشه، ولی شما اگه دوست دارید همه علامت گذاراتون رو بذارید بمونه که کارتون ساده تر باشه. الان دونه هایی که اضافه کردیم این قسمت ساده بافی ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 به 12 تا دونه رسیده و همین 12 تا دونه کافی هستش برای پیچمون. ولی از این به بعد دونه هایی که اضافه میشه دیگه به صورت ساده بافی بافته نمیشه، به صورت بافت رکن هستش. فقط این 12 تا رو ما احتیاج داشتیم که به صورت ساده ببافیم که بتونیم بافت پیچمون رو توش انجام بدیم که الان براتون توضیح میدم. خب این 2 تا دونه میبافم 3 تا 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. خب الان رسیدیم به این 12 تا دونه. به این صورت انجام میدیم. ببینید
4 تا دونه رو ابتدا 1 2 3 این 4 تا دونه رو توی این قرار میدیم، توی میله های یدکی قرار میدیم و بعد سمت خودمون میذاریم و بعد 4 تای بعدی رو میبافیم. 1 2 3 4 به این صورت و بعد این 4 تایی که روی این میل قرار دادیم رو وارد میلمون میکنیم. در رفت. وارد میل میکنیم و این 4 تا رو هم میبافیم. در واقع جاشون رو عوض کردیم با هم. 2 تا 3 تا 4 تا به این صورت در اومد و بعد 4 تا دونه بعدی رو میبافیم. 1 2 3 4. از این به بعد دونه هایی که اینجا اضافه میکنیم دیگه جزء این دونه ها نیستش و به صورت بافت رکن بافته میشه. خب الان من اینجا دونه رو اضافه میکنم و میبافم. 2 تا دونه خط رگلان رو هم میبافم. 1 دونه هم اینجا اضافه میکنم. به این صورت و بعد اینها هم که به صورت بافت رکن هست. اینا رو میبافم. خب این قسمت رو من میبافم. سمت چپ و راست این 2 تا دونه خط رگلان رو دونه اضافه میکنم تا برسم به این قسمت که پیچ این قسمت رو براتون توضیح بدم. الان رسیدیم به این 12 تا دونه این قسمت. خب اینجا 2 تا دونه برای خط رگلان سمت چپ و راستش دونم رو اضافه کردم. الان این قسمت رو ببینید، اول این 4 تا دونه رو ببافید. 1 2 3 4. 4 تا دونه اول رو ببافید و بعد این 4 تا دونه رو وارد این میل بکنید. 3 تا 4 تا و بعد این رو زیر قرار بدید دوستان. این رو زیر قرار بدید و بعد این 4 تای بعدی رو ببافید. 1 2 3 4 و بعد این دونه هایی که روی این میل انداختید رو وارد میلتون بکنید. 1 2 این 4 تا دونه رو بندازید روی این میل. بعد که انداختید این 4 تا رو ببافید. 1 2 3 4. ببینید این سمت به این شکل در میاد و این قسمت به این شکل. نخ من یاسیه ولی فکر کنم تو دوربین رنگش تغییر میکنه. و بعد این 14 تا دونه رو از زیر میبافیم، یعنی به صورت بافت رکن میبافیم. خب الان اینجا ما پیچمون رو اولین پیچمون رو انجام دادیم دوستان. یه علامت گذار بزنید. ببینید این قسمت یه علامت گذار بزنید. اولین جا دکمه‌مونم که اینجا زدیم. هر 11 تا بافت رکن که شد جا دکمه بعدی رو بزنید. ببینید الان اینجا میشه 1 2 تا بافت رکن داریم. هر 11 تا که بشه باید با جا دکمه بزنید. خب حالا رج بعد
این 2 تا دونه اول رو ببافید. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14. خب این 14 تا رو که بافتید، الان ما رسیدیم به 12 تا دونه پیچمون. اینا رو خب باید از رو ببافیم به این صورت. ببینید 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. دیگه دونه هایی که اضافه کرده بودیم اون رج دیگه جزء بافت رکنمون میشه دوستان، چون دیگه به دونه احتیاج نداریم. همین 12 تا دونه برای پیچمون کافی هستش. این الان دونه ای بود که اضافه کردیم، دیگه این سری از زیر بافته میشه. بعد الان رسیدیم به 2 تا دونه خط رگلانمون که ساده بافی هست، از رو بافته میشه و بعد بقیه دونه ها دیگه اینجا به صورت بافت رکن از زیر بافته میشه. به همین صورت دوستان ادامه میدیم. من یه چند رجی میبافم و دوباره پیچ رو براتون توضیح میدم و میگم که چند رج یک بار باید پیچ رو بزنید. از جایی که علامت زدم اولین بار که پیچمون رو انداختیم 8 رج بافتم دوستان. ببینید اینجا 1، 2، 3، 4 تا بافت رکن داریم الان، یعنی میشه 8 رج. 8 رج که بافتید باید دوباره دومین بافت پیچتون رو بزنید. خب الان این 2 تا دونه اول رو، یعنی 14 تا دونه رو میبافم از 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14. خب این 14 تا بافت رکن رو بافتم، رسیدیم به این 12 تا دونه. دوستان دقت کنید، ببین دونه هایی که اینجا اضافه شد دیگه به صورت بافت رکن بافتم. نگاه کنید دیگه به صورت ساده بافی نیستش، چون که 12 تا دونه رو دیگه داریم اینجا. خب الان اینجا رو نگاه بکنید. قبلا این قسمت ما پیچو زدیم، این قسمت خالی هستش، پس باید الان تو این قسمت رو، یعنی این 8 تای بعدی رو پیچ درست بکنیم. خب چه کار میکنیم؟ 4 تا دونه اول رو به صورت دونه زیر میبافیم. 1، 2، 3، 4. این 4 تا رو میبافیم. 4 تا دونه بعدی رو داخل این علامت، داخل این میل میذارم. 2، 3، 4 و بعد این رو زیر میندازم. این سری این رو زیر میندازم و بعد 4 تای بعدی رو میبافم. این سری این 8 تای بعدی هستش که باید جابجا بشه به این صورتی که براتون توضیح دادم. 1، 2، 3، 4 و بعد این دونه هایی که روی این میل هستش رو داخل میل اصلی میکنم. این 4 تا دونه رو 1، 2، 3، 4 و بعد از زیر میبافم این 4 تا رو. 1، 2، 3 و 4. ببینید پیچمون به این صورت در اومده. این به این سمته، الان اینی که زدیم به این سمت رفته و بعد دونه های بعدی ببینید دونه هایی هستش که اضافه شده و به صورت بافت رکن هست. میبافم. رسیدم به این 2 تا دونه خط رگلانم. اینجا باید دونه اضافه کنم. به این صورت دونه اضافه میکنم. این 2 تا دونه رو از زیر میبافم. این قسمت هم دونه اضافه میکنم. حواستون باشه الان که علامت گذار نزدید
حواستون باشه که دونه ها رو سمت چپ و راست دوتا دونه خط رگلانتون دونه اضافه بکنید. بعد اینا رو میبافم. خب من این قسمت رو میبافم، اضافه ها رو، دونه هایی که باید اضافه بکنم اضافه میکنم تا برسم به این قسمت پیچ. این قسمت رو هم براتون توضیح بدم. خب الان رسیدیم به این قسمت. این قسمت دونه اضافه میکنم، دوتا دونه خط رگلانم رو میبافم، یک دونه هم این ور اضافه میکنم و بعد این دونه‌ای هم که از قبل اضافه شده به صورت بافت رکن بافته میشه. الان رسیدم به این 12 تا دونه. ببخشید، رسیدم به این 12 تا دونه دوستان. الان نگاه کنید، این قسمت اینجا پیچ زده بودیم دیگه، این قسمت الان خالی هستش، پس باید اینجا الان پیچ رو بزنیم. 4 تا دونه رو وارد این میل میکنم، 2 تا، 3 تا، 4 تا. اینو سمت خودم نگه میدارم و 4 تای بعدی رو میبافم. 1 2 3 4 و بعد این 4 تا رو داخل میل اصلی میکنم و بعد الان این 4 تا رو میبافم. 1 2 3 4 و 4 تای بعدی هم که بافته میشه به این صورت. ببینید این قسمت به این صورت در اومد، این قسمت به این صورت در اومد. دیگه پیچامون رو باید به همین صورت ببافیم. دوباره این رو میبافیم. قسمت هایی که از زیر هستش قبل و بعد از این دو تا دونه ها رو باید اضافه بکنید. بعد این 12 تا دونه به صورت ساده بافی ادامه پیدا میکنه تا اینکه 4 تا بافت رکنتون رو که بافتید یا همون 8 رج که بافتید دوباره باید پیچ بزنید. همینطور این تکرار میشه دوستان. باید این رو ببافیم تا به اندازه مورد نظرمون که در اومد. بعد من متر میکنم، یعنی سانت میزنم براتون، میگم که چقدر باید خط رگلان داشته باشید و بعد باید آستین ها رو چجور ببافید. الان پیچمون رو به همون صورتی که این دوتا رو براتون توضیح دادم بافته میشه، کار خاص دیگه ای نداره. ببینید دوستان، الان دوباره من این قسمت رو علامت زده بودم. الان اینجا که بشمارم ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا رج بافتم و 4 تا بافت رکن دارم. 1 2 3 4، یعنی باید پیچ بعدی رو اینجا درست بکنیم. خب نگاه بکنید، آخرین پیچی که زدید رو نگاه بکنید، این سمت هستش. پس الان باید پیچمون این سمت باشه. خب برای اینکه این سمت باشه یعنی دقیقاً باید کاری رو انجام بدیم که این قسمت انجام دادیم. این قسمت به چه شکل بود؟ 4 تا دونه رو روی میل یدکی گذاشتم، 2 تا، 3 تا، 4 تا و این رو سمت خودم نگه داشتم. این 4 تا رو داخل این گذاشتم سمت خودم و 4 تای بعدی رو از زیر بافتم. 1 2 3 4 و بعد این 4 تا رو داخل میل اصلیم گذاشتم به این صورت. 2 تا. خب و بعد این 4 تا رو هم بافتم. 1 2 3 4 و 4 تایی رو که فعلا پیچ نزدیم رو هم میبافیم. ببینید به این صورت هستش دوستان. من گفتم یک بار دیگه این رو براتون توضیح بدم. به این شکل در میاد پیچمون، تا انتها به همین شکل هستش. الان این قسمت رو نگاه بکنید. از اولین جا دکمه‌ای که اینجا زدم من رکن هام رو میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا شده و سانت هم براتون میزنم. ببینید از اینجا
یعنی هر 6 سانت یک بار شما باید جا دکمه بزنید. این جا دکمه هم دقیقا مثل همین جا دکمه که براتون توضیح دادم 5 تا مونده که دونه هاتون تموم بشه 2 تا یکی میکنید این قسمت، یه 2 تا یکی میکنید، بعد یک ژوته میزنید و دونه ها رو میبافید. 2 تا دونه آخرم نبافته وارد میل میشه. پس بعد از هر 11 تا بافت رکن باید جا دکمه بزنید دوستان. من این قسمت رو بافتم، رسیدم به پیچ این سمت که این هم یک بار دیگه براتون توضیح بدم. نگاه بکنید آخرین پیچی که زدید رو نگاه بکنید این سمت هستش. پس الان باید پیچمون رو این قسمت بزنیم که خالی هستش. به خاطر همین اول 4 تا دونه رو من میبافم، چون این قسمت نمیخوایم پیچ داشته باشیم. 2 تا 3 4. خب رسیدیم به این قسمت. این 8 تا دونه 4 تا دونه اول رو 1 2 3 4 میایم دقیقاً کاری رو میکنیم که این قسمت انجام داده بودیم دوستان. بعد این رو باید زیر بذارید به این صورت و بعد این 4 تا دونه رو ببافید. یک 2 3 4 و دونه هایی که داخل این میل یدک هستش رو باید داخل میل اصلیمون بکنیم. به این صورت 1 3 و 4 رو بعد اینا رو ببافید. و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. ببینید به این شکل در اومد. این قسمت به این شکل هست و این قسمت به این صورت. بعد این قسمتی که پیچ زدید رو یک علامت میزنیم. این علامت رو بر میدارم، این قسمت میزنم و بافتم رو ادامه میدم. من این قسمت ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم، دونه ها رو اضافه کردم. الان بافت ما به این شکل در اومده و این اندازه هستش. یعنی الان براتون سانت میزنم. از جایی که دونه گرفتیم ببینید 14 سانتی متر هستش. این خط رگلانمون 14 سانتی متر هست. همین مقدار کافی هستش. و بعد اگر بخواید بهتون بگم که چند تا دونه تا حالا اضافه کردم، ببینید دوستان از این قسمت میتونید بشمارید. از این قسمتی که اینجا هستش میتونید بشمارید که چند تا دونه اضافه کردم. ببینید هر کدوم از این سوراخ ها رو بشمارید. سوراخ های ریزی تشکیل شده ها مشخص میشه که شما چند دفعه دونه اضافه کردید. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 دفعه دونه اضافه کردیم. یا اینکه میتونید از این قسمت هم بشمارید. ببینید 21 دونه داشتیم ما دیگه. هر چقدر که دیگه اضافه شده باشه یعنی دونه هایی هستش که ما زیاد کردیم. خب الان باید آستین رو جدا بکنیم و فقط آستین ها رو ببافیم که به این صورت شروع میکنیم. الان این قسمت رو من میبافم تا برسم به آستین. خب این قسمت رو من بافتم. الان رسیدیم به آستین. ببینید این 2 تا دونه‌ای که برای خط رگلان در نظر گرفته بودیم، یک دونش رو دیگه این قسمت من دیگه دونه اضافه نکردم. فکر کنم همینقدر کافی باشه.
بعد یک دونه از این دونه ها رو میندازیم برای قسمت جلو، تکه جلو، و یک دونه از این دونه ها رو هم میذاریم برای آستین. الان من میلم رو عوض نکردم، شما میتونید مثلا این دونه ها رو توی یه میل یدکی دیگه بذارید و راحت تر ببافید. الان من براتون این رو توضیح میدم. ببینیم دونه های آستین الان توی مرحله چند تا دونه هستش با این یه دونه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 53 و یک دونه از دونه های این سمت رو هم داخل این میل میبافم، میشه 54 تا دونه. کلا برای این آستین 54 تا دونه داریم دوستان که هیچ مدلی نمیخوایم ببافیم، فقط میخوایم این رو بافت رکن ببافیم. این 54 تا دونه رو به صورت بافت رکن، یعنی همه دونه ها رو از زیر مثلا یه 13-14 سانتی متر باید ببافیم. ببینید این رو از همینجا برمیگردید و با همین نخ شروع میکنیم به بافتن. برای اینکه این قسمت ها رو برای دوخ بخوایم استفاده بکنیم و به صورت خود بافت رکن در بیاد، بهتر استش که نخ رو این سمت بذاریم و دونه اول رو به این صورت در بیاریم و ببافیم و از این قسمت هایی که تشکیل میشه برای دوخ میتونیم استفاده بکنیم. الان اینجا برمیگردیم و فقط الان این همین 54 تا دونه رو میبافیم دوستان به صورت بافت رکن. الان من یه 13 سانتی میبافم این رو. دوستان قسمت آستین رو من اینقدر بافتم که الان براتون اندازش رو میگم. ببینید از همین قسمتی که شروع کردیم تقریبا 13 سانتی متر هستش. بعد از اینکه 13 سانتی متر بافتید باید این قسمت دونه کم میکنیم که قسمت مچ تنگ تر وایسه. خب الان این قسمت پشت کار هستش. من کم کردنام رو از قسمت پشت انجام میدم و میخوایم که این قسمت یه 8 سانتی متری کشباف ببافیم. به این صورت دونه اول رو در میارم، بعد از قسمت پشت 2 تا یکی میکنم و از رو میبافم، یعنی هم کشبافم رو میبافم هم دونه هام رو کم میکنم. بعد این رو از رو کم کردم و یک دونه از زیر میبافم. اینو از رو 2 تا یکی میکنم، یک دونه از زیر، یعنی کشباف 1 در 1 الان دارم میبافم. از زیر دونه هایی که میخوام از رو ببافم رو 2 تا یکی میکنم، یک دونه از زیر، این دوتا رو از رو کم میکنم، یک دونه زیر، این دوتا رو به این صورت کم میکنم تا انتها. به این شکل کم کردنامون رو دوستان انجام میدیم. یک دونه زیر، 2 تا یکی از رو، زیر، به این صورت کم کردنامون رو انجام میدیم. به قسمت انتها که رسیدید دوستان ببینید من یه 2 تا یکی کردم از رو، بعد یک دونه زیر بافتم، 2 تا دونه باقی مونده. اون 2 تا دونه رو نمیخواد کور بکنید، از رو اینو میبافم و دونه آخر رو از زیر میبافم. خب الان دونه هام رو میشمارم: 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 37 دونه هستش. این 37 دونه رو به شکل بافت کشباف باید بافتمون رو ادامه بدیم دوستان. دونه اول رو در میارم، دونه دوم از زیر، این از رو، یک دونه از زیر، یک دونه از رو میبافم،
یه 8 سانتی متری که ببافیم کافی هستش دوستان بافت کش بافمون رو به این صورت در میاد. کش باف رو میبافم و بعد کور کردن رو براتون توضیح میدم. قسمت کش باف رو انقدر بافتم براتون سانت میزنم. ببینید 8 سانتی متر هستش. 8 سانتی متر که بافتید بعد دیگه باید اون رو کور بکنید دوستان. برای کور کردن قسمت کش باف هم به این صورت انجام بدید این کار رو. خب دونه اول رو در میارم. دونه دوم رو نگاه میکنم از زیر هستش. این رو از زیر میبافم و بعد از زیر دونه قبلی میکشمش بیرون به این صورت. بعد این قسمت رو نباید سفت ببافید چون که مچ دست کودک سفت بشه اذیت میشه. این دونه بعدی از رو هستش. از رو میبافم و از زیر دونه قبلش میکشم بیرون به این صورت. دونه بعد از زیر میبافم و از زیر دونه قبل میکشم بیرون. از رو میبافم بعد از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. به همین صورت تا انتها باید این رو به این صورت کور بکنید دوستان. به این صورت در میاد. خب من این رو به این صورت کور میکنم. بعد از اینکه کشباف رو کور کردیم ببینید از قسمت پشت کار اینجا قسمت پشت هستش. اینو میذارید روی همدیگه و شروع میکنید به دوختن. بعد اول این آستین رو بدوزیم. ببینید از این قسمت که بهتون گفتم که این دونه ها رو به این شکل ببافید که برای دوخت هم آسون تر باشه هم که بافت تمیزتری رو به ما میده. اینا رو همینطوری که روبروی هم هستش به این صورت ببینید کوک میزنیم. اینو میگیریم بعد با این به این دو تا برجستگی ها رو که روبروی هم هستش رو باید بگیرید و تا انتها بدوزید. ببینید وقتی به این صورت دوخته بشه بافتمون تمیز میشه. ببینید این قسمت پشت کار هستش و این هم قسمت روی کار به این صورت. من این رو میدوزم تا انتها. الان آستین رو دوختم کامل شد به این صورت در اومده. ما ابتدا این قسمت رو بافتیم تکه جلو رو بافتیم رسیدیم به قسمت دونه های آستین. این 54 تا رو بافتیم. آستین که کامل شد الان این قسمت ها نبافته هستش. باید یک نخ اضافه کنیم دوستان. یک نخ اضافه میکنیم و این قسمتی که به این صورت در اومده یه دو تا دونه باید اضافه بکنیم. میایم از همینجا یک دونه از این قسمت دونه اضافه میکنیم و میبافیم به این صورت و یک دونه هم از این گندمی اینجا میگیریم میبافیم. الان دو تا دونه اینطوری به این صورت اضافه شد و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. این قسمت هم باید یک دونه اضافه بشه. این قسمت پشت است دوستان. یک دونه هم برای قسمت پشت اضافه میکنیم. بافتمون رو ادامه میدیم تا برسیم به آستین اون سمت و بعد اون آستین رو هم دقیقا مثل همین آستینی که بافتیم میبافیم دوستان.
الان من این دونه ها رو میبافم تا برسم به آستین. خب الان رسیدیم به این قسمت، به این دوتا دونه‌ای که برای خط رگلانمون هست. چون که قسمت پشت اینجا یک دونه اضافه کرده بودیم، این قسمت هم باید دوستان دونه اضافه بکنیم. یک دونه هم به همین روش اینجا اضافه میکنیم برای قسمت پشت و بعد یک دونه از این دونه های خط رگلان رو میذاریم برای قسمت پشت و الان فقط دونه های قسمت آستین رو، این 54 تا دونه رو همونطوری که براتون این آستین رو توضیح دادم باید ببافید و بعد بدوزید و بعد ادامه کار رو براتون توضیح میدم. این آستین رو هم دقیقا مثل همون آستین بافتم و دوختم. بافتمون به این شکل در اومده دوستان. ببینید از داخلم وقتی که به این صورت بدوزید دوختتون به این شکل در میاد. و بعد الان تنها جایی که نبافتیم این تکه هستش، باید اینجا یک نخ اضافه بکنیم. تا این قسمت پشت رو بافته بودیم، آستین رو هم که بافتیم، الان اینجا من یک نخ اضافه میکنم. ببینید اون قسمت ما 2 تا دونه اینجا اضافه کردیم، الان این قسمت هم باید 2 تا دونه اضافه بکنیم. یک دونه میایم از همین بغلا، میتونید 2 تا دونه رو بگیرید دوستان. ببینید یک دونه مثلا این رو من میگیرم به این شکل و از زیر میبافم. این یک دونه هم میتونید از نخی که این کنار این دونه هستش بگیرید دوستان به این شکل. یک دونه هم این قسمت اینو میگیرید و بعد بافتمون رو ادامه میدیم به این شکل در میاد. الان بافتم رو ادامه میدم. بعد دیگه قسمت های پیچ مثل همون قبل تکرار میشه. هر 4 تا بافت رکن که بافتید باید پیچتون رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم ببافید. ببینید الان تازه اینجا من این پیچ رو زدم، دیگه نیازی نیست. شما میتونید یه علامت بذارید. اینا رو من همه رو از زیر میبافم. هر 11 تا بافت رکن که داشتید جا دکمه هاتون رو هم باید بزنید، اونا رو فراموش نکنید. دیگه الان کار خاصی نباید انجام بدیم جز اینکه همین پیچ ها رو فراموش نکنیم. جا دکمه ها رو دیگه کم کردن و زیاد کردن و جدا کردن نداره. الان من اینقدر این رو بافتم که الان سانت میزنم. ببینید دوستان از این قسمت من این رو به این صورت از زیر بغل از اینجا اندازه میگیرم تا اینجا 16 سانتی متر بافتم. یه 8 سانتی متر کمتر، یه 4-5 سانتی متر هم کش بافش رو میبافم و قدش اندازه میشه. الان نگاه کنید 1 2 3 4 5 تا جا دکمه زدم و بعد از پنجمین جا دکمه دیگه 5 تا جا دکمه کافی هستش. بعد از پنجمین جا دکمه 1 2 3 4 5 6 تا هم بافت رکن بافتم و الان میخوام کش بافمون رو و اینجا آخرین بار هستش که من پیچم رو انداختم و الان کش باف رو براتون توضیح میدم. دقیقا باید مثل آستین کش بافتون رو انجام بدید دوستان. ببینید این دونه اول رو من میبافم، دونه دوم رو هم از زیر میبافم. اینجا ببینید 2 تا دونه رو از قسمت رو 2 تا یکی میکنم، پس یک دونه زیر یک دونه رو، بعد دوباره یک دونه زیر میبافم، نخم رو سمت خودم میارم و 2 تا یکی میکنم از رو، یعنی هم کش بافم رو میبافم هم دونه هام رو کم میکنم. دوباره یک دونه از زیر 2 تا یکی، یک دونه از زیر 2 تا یکی، یک دونه از زیر و 2 تا یکی.
به همین صورت تا انتها این رو میبافیم و کشبافمون رو یه 4-5 سانت که ببافیم فکر کنم کافی باشه و بعد دوباره من اندازه میگیرم و بهتون میگم دوستان. برای بافت گوش خرگوش باید به این صورتی که براتون توضیح میدم انجام بدید. ببینید این قسمت ها رو که حاشیه هستش رو من به این صورت بافتم که دقیقا مثل همین بافت رکنمون بشه. 9 تا دونه باید سر بندازید و بعد این رو 6 رج به صورت بافت رکن ببافید. الان من یک رجش رو بافتم. برای اینکه این حاشیه ابتدا و انتهای کار رو داشته باشید به صورت برجسته باشه، ببینید وقتی که نختون این سمت هست این رو زیر بندازید و دونه اول رو در بیارید، اینطوری که ببافید این قسمت به این شکل در میاد و بعد 6 رج باید به صورت بافت رکن ببافید. الان یک رج رو من بافته بودم، این دومی رج هست. دونه آخر رو هم از زیر میبافم و بعد برمیگردم دوباره نخم رو اون سمت میندازم. الان سومی رج هستیم. من این رو 6 رج میبافم. الان ببینید 3 تا بافت رکن داریم این قسمت، 1 2 3. الان 5 رج اینجا بافتم چون که رجی که سر انداختم رو هم یک رج حساب میکنیم. الان 3 تا بافت رکن دارم. این قسمت ببینید دونه اضافه شده، این دونه ها چی شدن؟ اضافه شده و کار ما پهن شده. برای اضافه کردن دونه به این صورت عمل کنید. دونه اول رو در بیارید و دونه دوم رو ببینید این نخی که این قسمت هست، ببینید این نخی که این قسمت هست رو بگیرید روی میلتون بندازید و از زیر ببافید. اینطوری یک دونه اضافه میشه. برای بافت رکن بهتره که از این روش برای اضافه کردن دونه استفاده بکنیم. و دوباره رسیدید به دونه آخر، این سری از این قسمت یک دونه بگیرید و این رو هم از زیر ببافید. خب الان 2 تا دونه اضافه شد، یکی این سمت یکی این سمت. حالا دوباره باید 6 رج ببافیم و بعد این کار رو تکرار بکنیم. 6 رج که بافتی دوباره باید به همون صورتی که براتون توضیح دادم دوباره دونه اینجا اضافه بکنید. دونه اول رو در بیارید، ببینید این قسمت این نخ این دونه رو بگیرید و بعد این رو از زیر ببافید. یک دونه اضافه شد و بعد بقیه رو به صورت بافت رکن از زیر میبافید تا برسیم به دونه آخر. دونه آخر هم که رسیدید دوباره یک دونه به این صورت اضافه میکنید. این رو هم از زیر میبافیم. به این صورت که دونه اضافه کنید ببینید اینطوری به ما حاشیه منظمی میده، این قسمت و این قسمت. به همین صورت دوباره 6 رج میبافید، دوباره 2 تا دونه، یکی سمت چپ یکی سمت راست اضافه میکنیم تا دونه هامون برسه دوستان. ببینید الان 2 4 6 8 10 12 13 هستش. به 15 تا برسه کافی هستش. خب دوباره 6 رج رو بافتم و آخرین باری هستش که دونه میخوام اضافه بکنم و دونه ها میرسه به 15 تا دونه و بعد دیگه اضافه کردن نداریم. خب یک دونه هم به این صورت اینجا دونه اضافه میکنیم. خب الان دونه هامون ببینید 2 4 6 8 10 12 13 14 15 تا. این 15 تا دونه رو دیگه به صورت بافت رکن بدون اینکه دونه اضافه بکنیم میبافیم دوستان تا این قسمت و بعد براتون توضیح میدم که چطور باید این قسمت رو دونه ها رو کم بکنید. دوستان قبلا من یک لباس بافته بودم، بعد برای کلاه این لباس من این گوش ها رو درست کرده بودم. دوستانی که مثلا دوست ندارن که حالا به این صورت گوش خرگوش رو وصل بکنن برای لباسشون، اگر دوست داشته باشن میتونن این ویدیو قسمت آخرش رو ببینن که من براتون توضیح دادم که این گوش ها رو چطوری باید ببافید و بدوزید.
دوستان همونطوری که براتون توضیح دادم الان ببینید 25 تا بافت رکن داریم وقتی که از قسمت پایین میشماریم و الان وقتی که به این مرحله رسیدیم باید دونه ها رو یک دونه از این سمت یک دونه از این سمت به این صورتی که براتون توضیح میدم کم بکنید. دونه اول رو در میارم، دونه دوم و سوم رو دوستان ببینید از این سمت دو تا یکی میکنم و بعد بافت رکنم رو ادامه میدم تا انتها. تا انتها ادامه میدم و بعد دوباره بافتی که میخوام شروع بکنم یک دونه هم این قسمت کم میکنم. دونه اول رو در میارم و دونه دوم و سوم رو به این صورت کم میکنم. الان دو تا دونه ما کم کردیم و بافتمون رو ادامه میدیم تا انتها. به همین صورت هستش دوستان. وقتی که میخوایم بافت رو شروع بکنیم ابتدای رج اولین دونه رو در میاریم و دونه دوم و سوم رو یکی میکنیم. دونه اول رو در میارم، دونه دوم و سوم رو به این صورت دو تا یکی میکنم. باید این کار رو انجام بدیم تا دونه هامون به 3 تا دونه برسه دوستان. دوباره دونه اول رو در میارم، دونه دوم و سوم رو به این صورت کم میکنم، دو تا یکی میکنم. خب من این کار رو انجام میدم دوستان. ببینید الان به این شکل داره در میاد بافتمون تا دونه هامون برسه به 3 تا دونه. کور کردن ها رو دوستان ادامه دادم. الان ببینید 3 تا دونه روی میل هستش. میتونید با استفاده از قلاب این 3 تا رو یک دفعه به این شکل کور بکنید. به این شکل کور بکنید، یک زنجیره هم بزنید که باز نشه و بعد نختون رو بچینید. به این صورت. حالا شما میتونید این اندازه هایی که من گفتم رو یکمی مثلا اگر خواستید گوش یکم بلندتر باشه میتونید این قسمتی که گفتم تا 25 تا بافت رکن ببافید تا 30 تا هم میتونید ببافید دوستان. یکم از این بلندتر میشه ولی من همینقدر بافتم. حالا یکی دیگه باید مثل همین ببافیم و بعد دوختش رو براتون توضیح میدم. کش باف لباس رو من اینقدر بافتم که الان براتون سانت میزنم. 4 سانتی متر هستش دوستان که اگه دوست داشتید میتونید کش باف رو بیشتر هم ببافید. و بعد این گوش هایی رو که براتون بافتش رو توضیح دادم به این صورت دوختم. دوختش آسون هستش، به صورت ساده میتونید بدوزید. ببینید از این قسمت وسط 1 2 3 تا بافت رکن رو کنار بذارید و روی 4می بدوزید. این قسمت هم به همین صورت. این قسمت رو من تا کردم و اینجا رو یک کوک زدم. دکمه های لباس رو دوختم و الان اندازه نهایی رو براتون سانت میزنم. ببینید از این قسمت تا پایین 31 سانتی متر هستش. از این قسمت تا اینجا 20 سانتی متر هست. آستین از قسمت سرشونه اندازه بگیرم تا اینجا 31 سانتی متر هستش تقریبا. بعد این قسمت از اینجا 21 سانتی متر شده دوستان. دوستان امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون اومده باشه. شما هم ببافید و لذت ببرید. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید، با لایک و سابسکرایب کانال من رو حمایت بکنید دوستان. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.